إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. حضار گرامی، برادران نهایت عزیز، به سلسله جمعه های گذشته که در مورد اخوت ایمانی یا برادری ایمانی گپ زده بودیم، امتیازات این برادری با برادری های دیگری که در دنیا توسط اقوام ملت ها برقرار میشه چی است؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم خسته اول یا خشت اول اجتماع مسلمان ها را از کجا آغاز کرد و چه قسم آغاز کرد؟ تطبیق احکام الله سبحانه و تعالی کی آغاز شد؟ تا زمانی که در بین مسلمان ها موضوع اخوت برقرار نشده بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ نوع اقدام برای برقراری احکام الله سبحانه و تعالی نکرده بود. از امو خاطر از روزگار اول که پیغمبر علیه السلام شروع کرد، صحابه کرام رضی الله عنهم در بینشان اخوت برقرار کرد، اخوت ایمانی را. اهمیت ازی بر ما واضح شد که بعدا تاریخ مشاهده کرد که صحابه کرام رضی الله عنهم در زندگیشان چه نوع ایثار و قربانی و مواسات و همدردی را در دنیا تقدیم کرد. از او خاطر برای ما و شما خیلی زیاد مناسب است که این نکته ها را قدم به قدم تعقیب بکنیم و بعد از او در تطبیق از او و عملی کردن از او در وجود خود بسیار کوشش و محنت بکنیم که چه قسم برادری ایمانی را در قلب خود جا داده میتونیم و چه قسم ای را تطبیق کرده میتونیم در زندگی خود. عزیزان گرامی، در جمعه گذشتم یکی از جمله امتیازات امی اخوت امی بوده که از جانب الله سبحانه و تعالی بود و مثال براتان پیش کردم به خاطر که در یک دقیقه کسی که در ضد اسلام باشه و در ضد مسلمان ها باشه، خود در آن واحد زمانی که کلمه را به زبان میاره، تمام امو کینه و کدورت و انتقام جویی که در قلب جانب مقابل موجود است و کلش از بین رفت. قصه را براتان کرده بودم از اون شخصی که عمیر ابن وهب جمحی که اونجا نعوذ بالله به قتل پیغمبر صلی الله علیه و سلم رفته بود، اما زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم هدف مشورهش با صفوان ابن امیه بیان کرد، بعد از او درک کرد که ای بدون وحی الهی امکان پذیر نیست و پس از او الحمدلله را گفت و کلمه شهادت به زبان آورد. تا همین لحظه را عمر رضی الله عنه صحابه را گفته بود که نگذارشه، مراقبت بکنه، اما بعد از اظهار امی کلمه شهادت آلی کمال محبت همه صحابه رضی الله عنهم امرایش داره. در لحظه خیلی زودگذر امچو کینه ها را از قلب کشیدن به جز از قدرت الله سبحانه و تعالی پیش کسی دیگری نیست. از امو خاطر یکی از امتیازات برادری ایمانی امی است که از جانب الله سبحانه و تعالی است، نه از جانب مخلوق. مخلوق نمیتونه در این قدر وقت خیلی کم امچو حالت و امچو کیفیت به بار بیاره. این را چی میکنی؟ اسلام از این که بالاتر و عظیمتر نمونه ها را برای از این که بعد از گفتن کلمه شهادت و عقیده داشتن به توحید الله سبحانه و تعالی، یک شخصی که تا دین روز سپهسالار کفار بود، از صنادید کفار شمرده میشد، کسانی که نقشای جنگ طراحی میکرد
و قمنده جنگ به دستش بود، به مجرد ایمان آوردن پس سپهسالار مسلمان قرار داده میشه. عمرو ابن عاص رضی الله عنه و خالد ابن ولید رضی الله عنه، دو صحابه جلیل القدر قبل از اسلام آوردن سرسختترین دشمن برای اسلام و مسلمان، طراحی جنگا را میکرد، نقشه های جنگ و قمنده میکردن و خود خبر داری که شهادت 70 نفر صحابه کرام در جنگ احد توسط حمله خالد ابن ولید بود. اما به مجردی که ایمان میاره، بعد از او کینه کدورت و همه حالاتی که قبلا تیر شده کل شسته میشه و امروز سپهسالار اسلام شمرده میشه. این تغییر و انقلاب خیلی عالی و خیلی زود، این بدون از اینکه از جانب الله سبحانه و تعالی باشه، دیگه کس مقدرت و قدرت نداره که از قلب خود انتقام جویی را و کینه را بکشه. از او خاطر است یکی از جمله امتیازات برادری ایمانی همی است که از جانب الله سبحانه و تعالی است. الله هست که در بین قلبها اخوت و الفت پیدا میکنه. الله اکبر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم شخصیتی که در جهان کسی نمونه از او را نخواد پیش کرد، نظر به اخلاق والا و عالی که داشت که هر نوع دشمن سرسخت با 4 کلمه و سخن دلش نرم می ساخت. الله سبحانه و تعالی می فرماید برش که الله بین قلوبهم، الله در بین قلبای صحابه الفت انداخت. لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم، اگر تو تمام آن چیزی که در زمین می بود مصرف می کردی، در بین این قلبات و الفت انداختن نمیتونستی. لیکن الله سبحانه و تعالی است که در بین قلبا الفت آورده. زمانی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم با او اخلاق عالی، با او اخلاق برگزیده که بشر هم برابری با رسول الله صلی الله علیه و سلم در این راستا نمیتونه، او نمیتونست که قلبا را با هم الفت بده تا که این الفت کی نندازه؟ الله سبحانه و تعالی نندازه. الله است که الفت مندازه. الله الفت مندازه، خدا کدام قلبا مندازه. از او خاطر مثل که باران قابلیت از این داره در سر زمین نازل شوه و وارد شوه و سرزمین پس گیاه سبز بکنه، تر و تازه شوه، گلگون شوه. اما هر سرزمینی طور نیست. او سرزمینی که شوره هست، تلخ است، هیچ چیزی نمیرویه. یعنی قابلیت مفعول هم ضروری است، استعداد آن چیزی که در او واقع میشه او هم ضروری است. الله الفت در او قلبای میپرته که او قلبا اهلیت و قابلیتش داشته باشه. از او خاطر پیدا کردن اهلیت و قابلیت کار ما و شما است. الله سبحانه و تعالی خو برای ما وسایل یا امکانات برای تالیف قلبها مقرر کرده که ان شاء الله آینده برای ما و شما اسباب تالیف قلبها یکیش سلام دادن است. یکی از جمله اسبابی که تالیف قلبها می سلام دادن است. او اسباب ما باز بیان میکنیم، خویی در اختیار ما و شماست، در کسب ما و شما تعلق داره که چه قسم الفت در قلبها پیدا کرده میتونیم. اگر تو در بازار باشی با وصفی که خیلی آدمی نیک هستی، ادعی مسجد نامدی، قطع برادرت شانه به شانه استاد نشدی، تو تعارف قطعش نداری، هیچ گاه در قلب ای برادرت قطع تو محبت پیدا نمیشه. اما زمان 3 جمعه، 4 جمعه، 5 جمعه، 6 جمعه، 1 ماه در پالوی برادرت اینجا دیده شدی، ای برادر خود به خود در قلبش محبت تو پیدا میشه. چرا؟ به خاطر که حرکات تو را دید، عمل کرد تو را دید که اینی شخص به شوق و محبت به خاطر رضای الله سبحانه و تعالی برای ادای فریضه الله به وجه احسن در اینجا قدم میگذاره. حتما این الله را دوست داره. ما به خاطر الله قطع از دوستی میکنم. این اسبابی است که ما و شما را، قلبای ما و شما با هم نزدیک میشه. حدیث ابی هریره رضی الله عنه است، عایشه رضی الله عنها نقل میکنه ایرا رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرما الارواح جنود مجنده. ارواح یا لشکرای با هم جمع شدگی هستند، یکی با دیگه یک جا میشن، یعنی یک نوع هستند.
فما تعارف منها ائتلف. کدام ارواحی که یکی با دیگه تعارف پیدا بکنه الفت قطش قائم میشه. و ما تناکر منها اختلف. از کدام روحی که تعارف پیدا نمیشه او ناشنا شمرده میشه، اختلاف است، یعنی قطع از او یک جا نمیشه. آثار امی حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما به چشم سر مشاهده میکنیم. قمارباز با قمارباز است، روحی از او با روحی از او سازگار است، هدفش یکی است، حرکتش یکی است، مقصدش یکی است و انگیزه اونمی کار یکی است. از همون خاطر قمارباز امرای قمارباز است، پودری با پودری است، شرابی با شرابی است، ظالم با ظالم است، مؤمن با مؤمن است، مخلص با مخلص است. کسی که با دین رابطه و علاقه داره روح تو قطع از او سازگار میشه، بدون از اینکه ملاقات بدن نباشه، یک جا شدن دیگه نباشه، اما قلب تو گواهی نزدیکی میده و قطع از او آشنا میشه. الحمدلله ما و شما در صحنه زندگی خود میبینیم مردمایی که خدمت دین الله سبحانه و تعالی را کرده، چی در کل تاریخ تا امروزه، به الله قسم، و کسایی که حتی چهره را ندیده فقط آواز شنیده، کتاب مطالعه کرده، ولی چون خدمت به دین کرده روح تو گواهی میده به ای که الفت قطع از او داشته باشی، روح تو دعا بر از او میکنه. الله اکبر. الله سبحانه و تعالی درس عظیم در این آیت که من براتون تلاوت کردم بر ما میده که والذین جاءوا من بعدهم، کسانی که آمدن پس از صحابه کرام و مردمایی که در میدان مبارزه پیشتاز شدن، با واسطه همی اخوت واقعی خود، ایمانی خود، امپراتوری های بزرگ در لرزه آوردن. خو او مردم اگرچه با بدن امروز موجود نیست، اگرچه او مردم چهرهش به ما نمایان نمیشه، کرداری از وا، اخلاصی از وا، صداقتی از وا و راستی و محبتی که با دین داشتن، محبتی از وا در قلب ما موج میزنه. کدام شخص است که بگوید ما صحابه رضی الله عنهم دوست ندارم؟ کدام شخص است بجز از او دشمنایی که چوچه های یهود است، بجز از او مردمی که همیشه در طول تاریخ اسلام برنگ نیرنگا ضربه زده، او مردم با صحابه دشمنی داره، صحابه را نعوذ بالله مرتد میگه، صحابه را خائن میگه، صحابه را نعوذ بالله خیانتکار و نعوذ بالله جفاکار میدانند. به خاطر از این چرا امانتی که پیغمبر بر سپرده او را عملی نکردن که ولایت علی رضی الله عنه را میدادن. آیا این طعن به رسول الله صلی الله علیه وسلم نمیشه که پیغمبر در این قدر عمر همچو افراد تربیه نتوانست که و از همه هستی خود تیر شوه و سخن رسول الله صلی الله علیه وسلم فوق بدانه؟ در او جمعه براتان گفتم مصعب ابن عمر رضی الله عنه به انصاری میگه که محکم کو برادری خود عزیزه، میگه امرای مادرش متا وجود داره و برش میگه که وصیتت به این آدم به خاطر برادری همی بود؟ گفت بله، هازا اخی دونکه، ای برادرم است، تو نیستی، ای برادرم است. و شخصیتی که برادری نسبی خود، پدر و مادری خود که از تولد شده او را او طرف میدانه، به خاطر که درس رسول الله را فرا گرفته، ایمان در قلبش پایین شده، حالی دیگه اخوتا دیگه برادری ها کلش زیر پا شده، به جز از برادری ایمان شده میتونه که وصیت رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمین گذاشته شود، عملی نشود. در شان اوتر صحابه ابو بکر و عمر رضی الله عنهما اینقدر 23 سال رسول الله سرش کار کرده، شخصیتی که از روز اول همرکاب پیغمبر، شخصیتی که زمان کفار حمله سر پیغمبر میکنه، شخصی که سر بدن مبارک رسول الله جان مندازه او ابو بکر رضی الله عنه است. آیا امکان داره که ابو بکر رضی الله عنه صرف توصیه رسول الله را در حق امامت علی رضی الله عنه نادیده بگیره؟ کلا قطعا نه. تو خود شان رسول الله گستاخی میکنی. رسول الله یک نفر تربیه نکرد، این شخص در تمام عمر با منافقت گرفته بود، ولی و ملت و مردم و مسلمان و شهر باش که دشمن از کدام رخنه کار میکنه و چی میکنه.
افسوس به حال او مردمی که با همچو مردم دست دوستی برش داده و دست اخوت برش داده. اخوت به چی میشه؟ ای جناب عالم و جناب محترم مسلمان، بیا قرآن مطالعه بکو. اخوت به چی میشه؟ ما که موضوع اخوت بیان میکنیم باید بفهمیم که اخوت از مصدرش از کجا شروع میشه و چی میشه. او صحابه را ما الله بر ما بیان میکنه که والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. ای پروردگار دیگه هیچ چیز از دست ما نمیشه، هیچ چیز نمیشه نظر به او شایستگی، او قابلیت، او فداکاری و او ایثاری که او صحابه کردن رضی الله عنهم. عقیده صحیح و صاف و پاک به ما نقل داد. سری خود قربان کرد به نام شهدای صالحین در کابل تان مقبره مشهور شده. او صحابی زندگی داشت، او اولاد داشت، او زن داشت، او فرزند داشت، اما برای برافراشته شدن کلمه لا اله الا الله، برای حاکمیت امین نظام الله، او سر خود در دست گرفته در پیش موت. این عقیده صحیحه که الحمدلله شکر سرش میکشیم، این عقیده را به ما رسانده. مناسب است که قطع از وقت دشمنی کنیم؟ نه، قرآن بر ما یاد میده اگر دیگه چیز از دست ما نمیشه، اگر امروز بدن ما قطعی بدن از او ملاقی نیست، چهرهش با چهره از او معرفی نیست، لیکن این قدر گفته میتونیم که ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. قرآن بر ما میگه بر ما مغفرت بکو، به برادر ما مغفرت بکو. آلی برادر شناختی؟ و در عربستان است، ما در افغانستان هستیم، با قوم هم تا خیلی پشتار یک جا نمیشیم، اما یگانه چیزی که ما را با هم یک جا ساخته اخوت است. اخواننا میگیم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. نه تنها که برش دعا میکنیم بلکه کدام امتیازی که الله بر از ما نصیب کرده او را اعتراف میکنیم، میگیم الذین سبقونا بالایمان. در ایمان از ما که پیشتاز بود، در مرحله اولی امتحانات قرار گرفته بود، ما به اندازه عشر عشیری از او نه تکالیف دین تیر کردیم و نه برداشتش داریم. امروز یکی ما مورد فتنه و امتحان قرار میگیریم، الله بجز از او کسی که الله سرش رحم کرده باشه به الله قسم دین بد از دست میده، غیرت از دست میده، همه چیزی خود از دست میده. میگه مرد ای چی؟ دین خود تنها از من نیست. اگر پیغمبران علیهم السلام بیامد و میگفت که دین خود تنها از ما نیست، یک نفر بودن، این گروه ها این امت ها ساخته نمیشد. تو مسلمان یک نفر نیستی، تو زیاد هستی اگر تو خود زیاد بشماری. بله، شخص دیگر برادر تلقی کنی که رسول الله برات توصیه میکنه و کونوا عباد الله اخوانا. شما بندگان الله سبحانه و تعالی جور شوه، برادران شوه. بعد از او برادر برای ما معرفی کرد که برادر لازمش چی است، واجبات برادر چی است، با برادر مسلمان باید انسان چی بکنه، چه قسم زندگی بکنه، چی باید بکنه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم این برای ما یادآور شده، برای ما گفته. الله اکبر. میفهمید که اخوت است، این خشت اول عزیز است. اخوت به خاطر از این نیست که نعوذ بالله استفاده جویی شود. بعضی کسا سلام چربه، بعضی کسا میمونی چربه، بعضی کسا ملاقات چربه، بعضی کسا خیشی چربه. به این خاطر میکنه هدفشی میباشه که من در آینده از استفاده بکنم. ما در آینده امروز مردم با اون کسایی که در حکومت ها وظیفه داره خود پیوست میکنه به نیت ازی که از پیشش ما استفاده مادی بکنیم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم در بین صحابه به این خاطر اخوت برقرار نکرده بود، به این خاطر اخوت برقرار کرده بود که زمان در جهاد روان میشه، کی است که 2 تفنگ داره و کی است که 1 تفنگ نداره، کی است که در خانه خود 2 بوجه آرد داره و کی است که در خانه خود حتی 1 بوجه آرد نداره. الله اکبر. ندیدیم اثراتش؟ ندیدیم چی رقم اخوت بود، چی رقم برادری بود؟ الله اکبر. سعد ابن ربیع رضی الله عنه انصاری است. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه شخصیت مهاجر است. اخوت
اردو با هم برقرار میشه. رسول الله صلی الله علیه وسلم در بینشان اخوت برقرار میکنه. میفهمی؟ با زبان گفته میشه، اما در عمل پیاده کردن، تصمیم گرفتن گپ عادی نیست، گپ عادی نیست. سعد ابن ربیع رضی الله عنه با عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه وقتی در خانه میبره، برش میگه که ما مالدارترین شخص انصار هستم، این مال ما خو قطیتون نصف است مکمل، اما ما دو زن دارم، دو زن دارم، ببین کدامش خوش تو میاد ما طلاق میدم که تو نکاح بکنی. این دیوسی و بیغیرتی نیست، این کمال محبت است. مفهوم اخوت فهمیده که رسول الله وقتی ایره مرا بر ما برادر مقرر کرد، لازمی برادر، تقاضای برادری است که ما آن چیزی که این برش نیاز داره باید پوره بسازم. و ای که برش نیاز داره در دیار مسافرت است، زن ضرورت داره و مال ضرورت داره. استه تصورش نمیشه. شخصی پیدا میشه. امروز برادری مسلمان ما در شب امروی سیاسری خود میآید، حادثه سرش آمده، غم سرش آمده، از پیشت پول طلب میکنه، 5000 افغانی میگی نه ندارم. سبا گرمی آدم خانه خود در فروش میپرده، دعوای شفره میکنه، میگه کسی خریده نمیتونه، سینه میخره. اینی اسلامی ماست، اینی مسلمانی ماست. این مسئله گروی را که این الله های ناملا مردم میگه که بله درست است، مردم در سود آغشته کرده. چرا این رواج شده؟ باعث ازی چی است؟ نه برادری موتو است که در خانه او برادری ما را میبینیم که پول نیاز داره، توی به بچه خود میکنه، غم سرش آمده، مریض در خانهش است، سیل در خانهش آمده، کسی برش قرض نمیده، مجبور است ملکیت خود در دست تو بده. کسی راضی است که ملکیت خود در دست کسی بده؟ منافعش مردم بگیره؟ امروز چرا اینطور است؟ باز خب بهانه کار شروع کردن. او سری پیسه کار میکنه، من در خانگه کش میشینم، من دکانش کرا گرفتم. لعنتی الله سری تو نباشه. اگر تو را الله عقل داده، اگر او مردکه که یک لگ افغانی داده ماه 5000 خودش بیاره در دستت بده، ایره خو زن و مرد و خرد و کلان کس و ناکس میگه که سود است. اگر دکانی تو را من به کرا میدم، 5000 از او میگیرم، فرق در بین 5000 که خودی آدم مرا بده و 5000 از دکانش میگیرم، چی فرق است؟ چی فرق است؟ او مردکه گروی هست، گروی برای تضمین قرض است. بس اوقات یک نفر تو دلسوزی میکنی، پول میدی، میگریزه، پولی تا میبره، از هر کار و روزگار تو باقی میمانی. شریعت اسلامی برات میگه جنسی از او را تو بگی که لا اقل قرض تو را پوره کنه، این قطع تو قبضه باشه، اما منافع در ملکیت مالک است. کدام منفعت که میخو ملکیت از اوست. تو قرض داده ای، قرض چی را میگه؟ که ثواب آخرت تقاضا کرده ای. میفهمی که قرض چقدر ثواب داره؟ قرآن بری تو مطالبه نمیکنه من یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له؟ کی است که قرض حسن میده؟ الله میگه چند میکنه برش، به نیتت تعلق داره. اینجا موضوعی مادیات دنیا نیست، فایده دنیا نیست، اینجا موضوعی کسب ثواب آخرت است. لیکن ما تو چون مفهوم اخوت نفهمیدیم، حق اخوت ادا نکردیم، مردم مجبور به این کارا ساختیم. امروز در کابل 80% مردم سود میخوره از رای گروی. رسول الله پیش خبر داده که امت ما در آخر زمانه چی میکنن؟ هر چیز نامش تبدیل میکنه. شراب نامش بیر میمانه، رقص نامش چی میکنه؟ بگوی وجد نام میمانه، فلان هر چیز یک نامش تغییر میده، خلاص نامش تغییر میده. اینجا هم سود است، نامش چی میمانه؟ گروی، بیع وفا، بیع جایزی. خوب است. جناب مولوی صاحب محترم، دنیا را او زده رایسته ولی خواد جوابش تو گفتی. دنیا را او مردکه زده رایست،
خب جوابشه در قبر تو میدی جناب محترم فتوا داده علتش چیست؟ یک روح اخوت ما در برادرای خود پیدا نتانستیم که یک برادر با برادر مسلمان چی اندازه کمک بکنه، چقدر غمش بخوره. راستی تا نبگوی. الله اکبر. امروز کدام خانه است که پیسش در بانک نباشه؟ بانک ها کلش بانک های سودی است. یک بانک اسلامی را پیدا کرده نمیتون، یکیشان. سری پولیت نگو که مخو اونجا امانت مانده. جناب محترم الله برات عقل داده، چشم داده. پیسه را بانک امو طور میمانه که امو پول دادی، امو لوت تو نشانی که امو جا مانده، در روز دیگه کس پیش میگیری؟ یعنی او سرش کار میکنه. چرا امانت تو را میمانه؟ کی است پیرداری مالی کسی؟ خود او فایدهش هست، خوره در کار میندازه. تو جناب مسلمان بجای از اینکه به برادر مسلمانت کمک کنی که همه روز، در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید زمانی که قرض به کسی دادی و تاریخش تکمیل شد، یک ماه بعد قرض تمیدم، بیچاره مفلس غریب نداشت، یک ماه بعد برش گفتی که برو 2 ماه بعد بدی، 1 سال بعد بدی، اگر تو در اینجا 10 لک روپه دادی، 1 لک روپه دادی، مثل که هر روز 1 لک روپه و 10 لک روپه را تو نفقه میکنی، صدقه میکنی. همین ثواب الله سبحانه و تعالی برای تو میده که مهلت میدی به برادر مسلمان. رواج کنیم سودا را رواج کنیم. اخوت میره کوچ میکنه، او طرف میره. ما مسلمان هستیم. کدام امی قید و بند خو ما سری خود اضافه کردیم. مرده سر ما میشه خودی ما، بدون از اینکه پرسان دین بکنیم سری خود بوجا و توانا را بار کردیم. گواره بکش، مردم نان بدی، به نام جمعگی و 40 سال پورگی بکن. در کدام دین است؟ خود میگیره راه ها را برای سود، برای نعوذ بالله قرض ندادن. مثل الغنی ظلم. پیسه داری، قرضی کسی سرت است ولیکن نمیدی، این ظلم است. خبر داری نه؟ و ظلم ظلمات یوم القیامه. این ظلم در روز قیامت تاریکی هاست. خود ما سری خود نمی کنیم. دختری تا در کجا بالا کردی، تویش چقدر گرفتی، مردکه را در کجا کشاندی، که از کجا قرضا را گرفت، از کجا سود داده رایسته، خودی ما کردیم. خودی ما. امروز هم در یک درس من گفتم، یک درس، گناه ها وقتی که در یک منطقه رواج میشه عاملش کیست؟ مردم. عاملش همین مردم است. جناب قماندان صاحب این قدر که بگوه وحشت آورده در بین مردم، اگر تو بچه غریب در پالوش نباشی که یک درو تو را امر بکنه که ده میزنیشه، بکشه میکشیشه، تو بدبختی خبیثی فاسق که در پالوش نباشی، اوی اجگاه نه خدا جور میتانه نعوذ بالله، نه پاچا جور میتانه. خود تو ما گرفتیم، ما گناه میکنیم. 30,000 نفر 30,000 نفر سهم افغانستان است برای حج. از 30,000 حاجی که به خاطر از این میره که الله را خوش کنیم، الله خوش میشه. سود، جنگ با الله و رسول الله است. کدام حاجی برام بگوید که من یک ورقه نوشته کردم در حج اوقاف پیش کردم که جناب حج اوقاف تو که 3 سال پیش پولی مرا میگیری در بانک میندازی، مسئولیت من ختم است. این سود است، این سود است. چند سال میشه این پروسه روان است؟ یک حاجی کدام ورق عریضه را داده؟ ملامت میکنیم دولته، ملامت میکنیم فلانه. توستی 10 نفر حاجی تولی یک ورقه پیش نکرده که جناب حج و اوقاف این را 3 سال پیش چرا میگیره می پوله؟ به خاطر چی میگیری؟ اگر میگیری خیلی خوب، ما بالکل راضی استیم. این را بگی یک مؤسسه خیریه بساز، پیسه حجاج در یک کار مزاربت پرتو، در تجارتی بزرگ پرتو. ما نمیگیریم، پس نه فایدهش کار داریم. امی تو حج و اوقاف مسجد بساز، امی تو حج و اوقاف 4-5
چاره بکن، امی تو حج و اوقاف مدرسه بساز، امی تو حج و اوقاف راه بساز، یتیما را کفالت کو. پیسه میره در کجا؟ در بانک. کی سرش فایده میکنه؟ بانک نگاه کده. آجی صاحب محترم، حج خو میکنی در روز قیامت پیش الله هم رفته نیستی. این گپه که نزنی، ایره نگوی که ما رفتیم خلاص شدیم. هر کس مسئولیت داره. 10 نفر جمع کرده میتونه. من امروز در درس گفتم در افغانستان هر نوع بدبختی توسط خودی مردم میشه، کسی اتفاق نمیکنه، کسی سرش گپ نمیزنه. در افغانستان فقط سر یک چیز این مردم جمع میشه، ملایش، وکیلش، وزیرش، مبصرش، بگوی او دیگه خبرنگارش، گرداننده میزای گردش، ملایش، صوفی و حاجیش، سری چی؟ در ضد سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، در ضد سنت پیغمبر در مسجد مجلس میشه، ملایبام از مسجد کشیده میشه، نفر لط میخوره که چرا رفع الیدین کردی، چرا امین بالجهر کردی، چرا اینطور کردی. تلویزیون از اون طرف گپ میزنه، پارلمان از اون طرف میخیزه، وزیر از اون طرف گپ میزنه. فقط دشمنی با سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. کدام تظاهرات در مقابل ستاره شرم افغان شده؟ کدام تظاهرات در مقابل پخش نصرانیت شده؟ کدام تظاهرات در مقابل شراب نوشی علنی شده؟ کدام تظاهرات در مقابل عیاشی و فحاشی که تلویزیونا پخش میکنه شده؟ کدامش؟ بله، اجتماعات جمع در مسجدها، در بیرونا، ملاها تا حج و اوقاف هم میره. خیرت است، در کمپنی مسجد است، ایره باید مانع شوی، ایره باید مانع شوی. تا اون جرم ملا میره. اینی حال ماست. آلی شما یک دفعه در گریبان تن نظر بکنه که الله سبحانه و تعالی این وضعیت ما را ببینه و میبینه، این وضعیت ما را مکمل میبینه، ما در کدام حالت باشیم؟ الله چی معامله قط ما بکنه؟ کدام معامله؟ اخوت فهمیدیم، لوازم اخوت تکمیل کردیم، چی کردیم؟ بعد از این انصاف و قضاوت پیش شما، پیش همو کسایی که گپای برا میشنوه، اگر او صاحب حکومت است، اگر او غیر حکومت است، فقط خودشان یک دفعه سر در گریبان کنن که واقعا این موضوعاتی که گفته میشه این واقعیت است، یعنی که محض دل خالی کردن است. این حقیقت است. این مردم در بدر شدن است. این مردم در کجاست؟ که درک داشته باشه، از حال غریب آگاهی داشته باشه، لا اقل خبر شوه چطور است. ما تا که گپ در سری اخوت آمده بود، برادری ایمانی، از او خاطر ما احساس داشتیم. الله در آیت برای ما بیان کرد که ما اعتراف به سبقیت و به امتیاز او مردمای سابق داریم. ربنا انک رؤوف الرحیم، پروردگار تو رؤوف هستی، زیاد مهربان توستی. ما قابل مهربانی نیستیم، خود تو سر ما مهربان شو. ما قابل رحم نیستیم. اسباب رحمت اگر در ما خود ببینیم اسباب رحمت وجود نداره. چرا اسباب رحمت وجود نداره؟ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. سری او کسی که در روی زمین است رحم بکنه که الله و ذاتی که در آسمان ها فوق آسمان هاست او سر شما رحم بکنه. سری من فی الارض ما رحم کردیم؟ قرض دادیم؟ مشکلش پورا کردیم؟ نه، تلاش کردیم که تو باش ای آدم دیگم غریب شوه که خانهش ما بخرم، سرای موتر جور کن. این هدفی ماست، اینی حالاتی ماست. خیر وقت ما سری کسی که در روی زمین است رحم نمی کنیم، ذاتی که فوق آسمان هاست سر ما تو رحم بکنه. من لم یرحم الناس لم یرحم الله. کسی که سری مردم رحم نمی کنه الله سرش رحم نمی کنه. رحم از کجا سر ما بیا؟ خو میگیم که انک رؤوف الرحیم، یا الله تو مشفق و مهربان ذات هستی، رحیم هستی، تو رحم میکنی. وگرنه ما لیاقت رحم از کجاست؟
به هر ترتیب ان شاء الله نکات و امتیازات اخوت ایمانی را دیگه ادامه میدیم، به خاطر از اینکه ما چه قسم یکی با دیگه محبت داشته باشیم، چه قسم برادری داشته باشیم. اسلام و ایمان از ما کدام نوع برادری را تقاضا میکنه؟ تا باشیم که الله سبحانه و تعالی مورد رحمت قرار بده، مورد لطف خود قرار بده، نشوه که الله سبحانه و تعالی مورد غضب ما را قرار بده. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.